بسم الله الرحمن الرحیم و به نستعین. الحمد لله رب العالمین و الصلاة و السلام علی سیدنا و نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین. با عرض سلام و درود خدمت همه شما بینندگان عزیز و محترم در شبکه شارجه. امیدوارم که همتون صحیح و تندرست باشید و در این برنامه‌ای که میخوایم با عنوان اعتدال و میانه روی در دین خدمت حضورتون باشیم، امیدواریم که بتونیم مطالب و مسائل ارزنده و مفیدی رو تقدیم حضورتون بکنیم. عرض سلام دارم خدمتتون و امیدوارم که همراهمون باشید در این برنامه‌ای که انشاءالله در آینده تقدیم حضورتون خواهد شد. اعتدال و میانه روی در زندگی ما یکی از مهمترین ویژگی های شاخصی هست که انسان رو در بستر فعالیت های اجتماعی به موفقیت و به نهایت خوب سوق میده. اعتدال و میانه روی یکی از واژه هایی هست که همه ما با اون آشنا هستیم و هر کسی دوست داره که در هر زمینه‌ای با این صفت وصف بشه و به همین صورت رفتار و سلوک و شخصیتش در قالب اعتدال و میانه روی قرار بگیرند. در بحث اعتدال و میانه روی ما در هر زمینه‌ای نمونه ها و موارد متعددی رو در زندگی خودمون داریم. یکی از ویژگی های شاخصی که رب ذوالجلال امت اسلام رو به اون توصیف کرد و بر اساس اون ویژگی اونها رو به دیگر امتها معرفی کرد، امت وسط و میانه رو بودنش هست. وسطیت یا میانه رو بودن یا میانگی در همه امور یک امری هست که همه ما تا حدی با اون آشنا هستیم، اما دقیقاً حد و حدودش کجا هست؟ در هر زمینه‌ای چی میتونه میانه روی باشه و چی میتونه غلو و زیادگی باشه؟ این امری هست که مرتبط با ضوابط و شرایط و اصول و مقرراتی هست که بر مبنای علم و حکمت گذاشته بشه. تربیتی هست که از علم و حکمت نشأت بگیره. آگاهی هست که باز هم بر مبنای علم و حکمت قائم باشه. ما انسان ها در هر عرصه‌ای ضعف انسانی ما موجب میشه که نتونیم درست تشخیص بدیم که حد اعتدال کجا هست، حد میانه روی کجا هست، چه خط و حدودی رو میتونیم برای رفتار و عملکرد میانه رو مقرر کنیم و در نتیجه بتونه موفقیت رو در بر داشته باشه. این سوال هست و استفهامی هست که برای همه مطرح هست و هر کسی هم خودش رو در واقع با این ادعا میخواد وصف بکنه، توصیف بکنه. قرآن کریم در این حال که امت اسلام رو به عنوان خیر امت معرفی میکنه، کنتم خیر امت اخرجت للناس،
در این حال که امت اسلام رو به عنوان امت شاهد و گواه معرفی میکنه برای دیگر امتها، تا اینکه نظارت داشته باشن، تصحیح بکنن رفتار و کردار دیگران رو، یا اسوه و نمونه و الگو باشن برای دیگران. شهادت بالفعل دادن و شهادت قولی دادن، حقیقت ها رو اعلان کردن و بیان کردن و با حق قائم موندن. قائمین لله شهداء بالقسط. در این حال که دین اسلام و قرآن کریم این امت رو به عنوان خیر امت، بهترین امت معرفی میکنه، و در این حال که دین اسلام و قرآن کریم این امت رو به عنوان امت شهید و گواه بر دیگر امتها معرفی میکنه، یکی از ویژگی هایی که این امت رو به خیر امت در واقع مبدل میکنه یا در موقعیت و جایگاه خیر امت قرار میده، و اون چه که این امت رو به عنوان یک امت شهید و گواه بهش صلاحیت میده، در واقع برمیگرده به همون میان رو بودن و وسطیت. و کذالک جعلناکم امة وسطا لتكونوا شهداء علی الناس و یکون الرسول علیکم شهیدا. با به این صورت، بر این منوال که قبل از این در واقع بحث جهت دادن هست، سوق دادن هست به راستای راه و رسم معین، در سیاق و سباق آیات در واقع بحث قبله هست، ولی قبله جهتی هست که در زندگی انسان، زندگی عبادی، باید انسان تعیین بکنه و در همه رفتار اجتماعی هم در چارچوب مقررات دینی در واقع جهت معین رو تعیین میکنه. این چارچوب رو دین اسلام و شریعت محمدی صلی الله علیه و سلم برامون تعیین کنه است. بر این منوال میگه بر این اساس هست که ما شما رو به عنوان امت وسط قرار دادیم، مقرر کردیم تا اینکه شاهد و گواه باشید برای مردم، هم اسوه و نمونه‌ای باشید که حقیقت رو حامل باشه و هم اسوه و نمونه‌ای باشید که حقیقت رو بیان کنید و انتقال بدید به دیگران. و به همون طوری که رسول براتون همین نقش رو ایفا میکنه، همون طوری که رسول براتون شاهد و گواه هست، نظارت داره بر عمل کردتون و در پی تصحیح و جهت دادنتون به سمت سوی درست و سعادت و خوشبختی هست، خیرخواهتون هست، حق و حقیقت رو براتون حامل هست، گویا هست، پرچمدار حقیقت هست، مشعلدار مسیر حقیقت هست. این مفاهیم در واقع امت اسلام رو در موقعیت قرار میده که میشه خیر امت، بهترین امت، اخرجت للناس، برای مردم بیرون اومدن. در تفسیر این تعبیر قرآنی و کذالک جعلناکم امة وسطا، واژه معروف مشهوری هست که در لغت عربی وسط المکان، یعنی موقعیتی که از هر جهت در مرکز قرار بگیره. وسیط هم به کسی میگن که در بین دو نفر در مسائل مختلف بخواد حل و اختلاف بکنه، بازم در وسط قرار میگیره، بدون هیچ نوع تمایلی به طرفین وسیط قرار میگیره. و به همین صورت صلات وسطا میگیم ما، نماز قرآن میگه حافظوا علی الصلوات و الصلات الوسطا، نماز عصر به صلات وسطا گفته شده چون در بین 5 تا نماز سومی هست که در وسط قرار میگیره. و به همین صورت
اون چی که درش اعتدال هست، وسطیت هست، باز هم میگن اوسط الشیء، یعنی از دو طرف در وسط قرار میگیره. و اوسط ما تطعمون اهلیکم و کسوتهم، اون چیز میانه ای که به خانوادهتون میدید به عنوان خوراک که کفاره رو در واقع در این قالب داده میشه، این هم حالت وسط یا میانه ای رو در نظر میگیره. همه اینها در واقع تعبیر لغوی هست که در ارتباط با وسطیت یا اوسط ذکر شده در کتب لغت هست. و مفسرین و اهل تفسیر هم، ابن جریر طبری رحمه الله میگه که کنتم خیر امه كذلك جعلناكم امه وسطا، یعنی التوسط بین الافراط و التفرید، یعنی وسط بودن یعنی بین افراط و تفرید در وسط قرار گرفتن، نه دچار تفرید شدن نه دچار افراط شدن. به همین صورت امام ابن کثیر رحمه الله همین امت وسط رو به معنای بالخیار الاجود تفسیر کرده، یعنی بهترین و شایسته ترین. در واقع اون چیزی که درش افراط و تفریط نباشه بهترین ها هست و شایسته ترین ها به شمار میاد. در سنت نبوی هم پیامبر صلی الله علیه و سلم اوسط الجنه رو به عنوان اعلی الجنه، جای برتر و بهترین موقعیت جنت تعبیر کردن، که پیامبر در حدیثی که امام بخاری در باب جهاد آوردن این بشارت داده میشه برای کسی که در راه الله متعال قربانی بده. و در این حال که این واژه در واقع تعبیر بهترین ها رو در رفتار، در کردار، در اخلاق، در گفتار، در پندار انسان داره، در مقابلش اون چی که قرار میگیره تعبیرهای مختلفی هست. یکی از اینها غلو هست. غلو یعنی از حد تجاوز کردن. این هم در مقابل تعادل یا وسطیت تعریف میشه. در هر زمینه غلو کردن، چی میخواد در بحث فکری باشه، چه در مباحث اخلاقی باشه، چه در مباحث عبادی باشه، چه در مباحث اقتصادی باشه، در هر زمینه غلو کردن رو در تعارض با اعتدال و وسطیت تعبیر میشه. که پیامبر که قرآن کریم میگه یا اهل کتاب لا تغلو فی دینکم، ای اهل کتاب در دینتون غلو نکنید، که در واقع در مقابل همون وسطیت یا اعتدال قرار میگیره. و پیامبر صلی الله علیه و آله میگن که ایاکم والغلو فی الدین، مراقب باشید که غلو در دین نکنید. این هم در واقع یک معنای متقابلی هست با وسط بودن یا امت وسط بودن، که به وسیله واژه مقابل یا متضاد میشه واژه ها رو باز هم تفسیر و تبیین کرد. به همین صورت اون چیزی که در مقابلش باز قرار میگیره افراط هست. افراط یعنی زیاده روی، زیاده روی در از حدی که باید انسان انجام بده، از حدی که وظیفه انسان هست در هر زمینه‌ای. در محبت هم میتونه زیاده روی باشه، حتی در عبادت هم میتونه زیاده روی باشه، در هر عمل کردی، در خورد و خوراک هم میتونه زیاده روی باشه. هر چیزی رو که انسان از حد معینش تجاوز کرد خب میشه زیاده روی. مثل غلو در بحث گفتار و پندار زیاد به کار گرفته میشه و افراط در رفتار بیشتر شکل میگیره. رفتار انسان با افراط تعبیر میشه و پندار و اندیشه انسان و گفتار انسان با غلو تعبیر میشه وقتی که افراط کرد در موضوعی. و به همین صورت در مقابلش تفریط قرار میگیره، یعنی کمکاری.
از حد ادنا پایین‌تر اومدن و حق موضوع رو ادا نکردن که افراط و تفرید در مقابل همدیگه در واقع در وسطش همون وسطیت و اعتدالی هست که مطلوب هست. این هم خب در هر زمینه مسائل حقوقی هست، در مسائل عبادی هست که همه اینها در معاملات اجتماعی هست، همه اینها میتونه دچار تفرید بشه و انسان کوتاهی رو اعمال بکنه و در مقابل وسطیت یا اعتدال قرار بگیره. اهل سنت و جماعت که در واقع امتداد تربیت صحیح دینی به شمار میان، همیشه در پی این بودن که این حد اعتدال رو حفظ کنند، وسطیت امت رو همیشه محافظ باشند و به همین صورت در بین افراط و تفرید جایی رو انتخاب بکنن که در اونجا اعتدال و وسطیت باشه. اونجایی که غلو هست جلوی غلو رو بگیرن و در مقابلش ظلم هست، اونجایی که ظلم هست جلوی ظلم رو بگیرن. جفا و کمکاری هست جلوشو بگیرن. در مجموع اون چیزی که به عنوان وسطیت ما میشناسیم یا میان روی میدونیم، رفتار هست، عملکرد هست، پندار هست، کردار انسان هست، اخلاق اجتماعی هست، اخلاق فردی هست، عبادات هست، معاملات هست. همه عرصه های مختلف فعالیت های فردی و اجتماعی انسان و اخلاقی انسان به هویت انسان رو در بر داره از همه جنبه ها و در مقابل همه گونه های مختلفی قرار میگیره که درش غلو هست، درش ظلم هست، درش تعدی هست، درش افراط هست، درش تفرید هست. امیدوارم که الله متعال ما موقعیتی بده که بتونیم در جایی قرار بگیریم در هر زمینه‌ای که درش اعتدال باشه، میان روی باشه و از غلو و از افراط و از تفریط و از اجحاف در هر زمینه‌ای همیشه دور باشیم. تا برنامه دیگه الله یار و نگهدارتون باد. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.